سلام، من لیلا فریدنیا هستم، معمار پایه 1 و طراح مدارس ستاره‌های درخشان. با بیش از 20 سال تجربه طراحی و نظارت پروژه‌های اجرایی سازمان نظام مهندسی ساختمان کشور ایران. در تمام این سالها باورم این بوده که معماری فقط ساخت فضا نیست، بلکه آفرینش روحی برای رشد، یادگیری و درخشش انسان هاست. در مدارس ستاره‌های درخشان من تلاش کردم آموزش را از قالب‌های خشک و تکراری بیرون بیارم و اون رو با نور، رنگ، حس و تجربه فضا تلفیق کنم. این پروژه در مسابقه ملی مدرسه ایرانی موفق به دریافت لوح سپاس شد و در سال 2023 نیز در رقابت بین المللی دیزاین ایژوکیت اوارد جرمنی به عنوان نمونه ای از نوآوری در آموزش و معماری شرکت داده شد. لازم به ذکر است که تمام فضاهای مدارس ستاره‌های درخشان بر اساس مطالعات علمی مقاله من تحت عنوان طراحی فضاهای نوآورانه از تلفیق جدیدترین دستاوردها در حوزه معماری نورو با الگوهای اصیل معماری ایرانی طراحی شده و این مقاله در دومین کنفرانس بین المللی پیشرفت‌های اخیر در مهندسی، نوآوری و تکنولوژی که در کشور بلژیک برگزار گردید، موفق به کسب گواهی بین المللی ساینس نوردیک شد. در این ویدئو فقط یکی از 12 نوآوری در طراحی این مجموعه رو بررسی می‌کنم. ایده‌ای که ریشه در سالها تجربه من در تدریس و تحصیل دانشگاهی داشته. در طی این سالها من به این باور رسیدم که جابجایی دانش آموزان از یک محیط با شرایط فضایی خاص مانند متریال، ارتفاع، نور، تهویه، ابعاد و غیره به محیط دیگر با حس و شرایط فیزیکی متفاوت و مثبت می‌تواند تأثیری عمیق و ماندگار در فرایند یادگیری دانش آموزان داشته باشد. این اعتقاد در طراحی فضاهای متفاوت با ویژگی‌های منحصر به فرد مانند ایجاد طاق ساسانی بزرگ در دو طرف حیات داخلی این مدارس، فضای مطالعه با حیات سبز عمودی، کلاس‌های علوم با باغچه‌های سبز و باغ وحش بی صدا به نحوی علمی و شاعرانه لحاظ شده که تأثیری عمیق و مثبت بر یادگیری دانش آموزان داشته باشد. همانطور که در ویدئو مشاهده می‌کنید، هر حرکت در این مسیر سفری است میان نور، ماده و احساس تا کودک یادگیری را با تمام وجودش تجربه کند. طاق ساسانی یادآور شکوه و اعتبار معماری ایران زمین از دوران باستان تا به امروز است
و نباید با گذشت زمان به فراموشی سپرده شود. این طاق همچنین در ایجاد حس شادی و مهربانی در فضا کمک کرده و استواری و امنیت را به فضا دیکته می کند. من با افتخار آمدم تا با حمایت خیرین مدرسه ساز چنین فضاهایی را به واقعیت تبدیل کنم، فضاهایی که می درخشند درست مانند کودکان درونشان. اگر مایلید درباره طراحی فضاهای آموزشی نوآورانه یا همکاری در ساخت مدارس آینده با من همکاری کنید، می توانید از طریق وبسایت پایدار آرک با من تماس بگیرید. کودکان این مدرسه چون ستارگانش بر فراز آسمان بی انتهای علم خواهند درخشید، زیرا در وجود هر کودکی نوری از آینده‌ای روشن نهفته است. پس بیایید در درخشش این ستارگان بی‌نظیر سهیم باشیم. با توجه به رشد روزافزون جمعیت و نیاز به فضاهای باز که ارتباطی مستقیم با محیط بیرون داشته باشند، در این ویدئو ایده پوشش پشت بام و حیاط‌های طبقاتی با گره‌ها و اشکال هندسی به صورت فخر و مدین و با استفاده از انواع متریال‌های منقبض شونده و سیستم‌های هوشمند برای ایجاد معماری جنبشی یا کینتیک آرکیتکچر ارائه می‌گردد. من از پلتفرم جهانی یوتیوب درخواست می‌کنم حق ثبت این ایده ها رو برای من محفوظ نگه داره و امیدوارم که متخصصین مرتبط در اجرایی کردن این ایده ها کمک کنند تا برای کودکان فردا مدرسه‌ای هوشمند و تأثیرگذار بر افزایش یادگیری و سلامت روح و روان اونها بسازیم. این maqale توضیح میده که چگونه معماری میتونه به طور مستقیم بر مغز، احساسات، عملکرد شناختی و سلامت روان انسان تأثیر بذاره. نویسندگان بر اساس یافته‌های علوم اعصاب، روانشناسی محیطی و طراحی معماری به این نتیجه میرسند که فضاها تنها ابعاد فیزیکی نیستند، بلکه محرک‌های عصبی هستند که میتونن رفتار انسان رو شکل بدن. محیط‌های ساخته شده بر احساسات تأثیر فوری دارن. طراحی فضاها بر احساس امنیت، آرامش، استرس، تمرکز و حتی بهره‌وری تأثیر مستقیم داره. مغز در برابر فرم، نور، رنگ، ارتفاع سقف و نظم فضایی واکنش عصبی نشون میده. نور طبیعی یکی از قوی ترین عوامل تاثیرگذاره. تنظیم چرخه خواب و بیداری، بهبود خلق، افزایش عملکرد شناختی. کمبود نور طبیعی با افسردگی، اضطراب و اختلالات خواب مرتبط هست. طبیعت و عناصرش ساختار عصبی رو فعال میکنن. وجود گیاه، متریال طبیعی، چشمانداز سبز و الگوهای الهام گرفته از طبیعت باعث کاهش کورتیزول، کاهش استرس، افزایش احساس آرامش میشه. فرم‌ها و هندسه‌ها پیام‌های عاطفی منتقل می‌کنند. فضاهای باز و خطوط منحنی باعث احساس امنیت و آرامش میشن. خطوط تیز، فضاهای شلوغ، تناسبات نامناسب، افزایش تنش و فشار عصبی رو به همراه دارن. ارتفاع سقف بر نوع پردازش ذهنی اثر میذاره. سقف بلند باعث خلاقیت بیشتر و سقف کوتاه باعث تمرکز میشه. نقش صدا و آکوستیک بسیار مهمه. نویزهای ناهماهنگ باعث خستگی ذهنی، اضطراب و کاهش کارایی شناختی میشن. آکوستیک مناسب باعث افزایش تمرکز و احساس راحتی میشه. طراحی فضاهای آموزشی باید با علوم اعصاب هماهنگ باشند. فضاهای یادگیری برای تحریک مثبت مغز باید نور طبیعی کافی داشته باشند
رنگ ملایم، دسترسی به طبیعت، فضاهای قابل تغییر داشته باشند. آینده معماری به این سمت پیش خواهد رفت که علوم اعصاب و طراحی با هم ادغام کامل بشن. این مقاله پیش بینی میکنه که معماری آینده به سمت طراحی مبتنی بر شواهد عصبی میره، یعنی فضاها بر اساس تأثیر واقعیشان بر مغز طراحی خواهند شد، نه صرفاً سلیقه و حدس. در کل میتونیم به این اشاره بکنیم معماری تنها ساختن فضا نیست، تغییر دادن مسیرهای عصبی، احساسات و کیفیت زندگی انسانه. نویسندگان تاکید میکنن که ترکیب علوم اعصاب، روانشناسی و معماری میتونه محیطهایی بسازه که سلامت روان، آرامش، خلاقیت و رفتار انسان رو تقویت میکنه. در این مقاله ابتدا به صورت تئوری به ضرورت طراحی فضاهای خاص در مدرسه‌هایی به نام ستاره‌های درخشان پرداخته می‌شود که در آن نتایج به دست آمده جدیدترین پژوهش‌های علمی در حوزه معماری نورو تا حد امکان با الگوهای اصیل معماری ایرانی تلفیق شده و در ادامه به معرفی فضاهای طراحی شده بر اساس مطالعات صورت پذیرفته و به شکل کاملا خلاصه پرداخته می شود و یک نوآوری در پروسه تبدیل ادبیات پژوهش به فضای کالبدی است. اصول جهانی طراحی مدارس مدرن در قرن حاضر بر این مفهوم استوار است که باید دیوارها، پنجره‌ها، راهروها، سالن‌ها، رنگ‌ها، حیاط و دیگر فضاهای مدرسه در امر آموزش و یادگیری به یاری آموزگاران و کلاس‌ها بشتابند. ولیکن تمامی این ایده ها در معماری ایرانی قدمتی چند هزار ساله دارند و در قالب سردر، رواق پیرامون حیاط، ایوانها، ایوانچه ها، صفه ها، حوض و آبنما و فواره، کاشیکاری، آجرکاری، منبت و معرق چوب و شیشه، کتیبه ها، مقرنس ها و صدها هنر دیگر در امر تأثیرگذاری بر فضای یادگیری نقش ایفا می کردند. بنابراین ضرورت توجه به عوامل تأثیرگذار بر یادگیری دانش آموزان در محیط‌های آموزشی و به ویژه در فضاهایی که با تغییر کاربری خانه‌های مسکونی به فضای آموزشی به عنوان مدارس کوچک یا مدارس غیر انتفاعی نقش ایفا می‌کنند، از موضوعات مهمی است که باید با حساسیت بیشتری مورد بررسی قرار گیرد و امید است که طرح مدارس ستاره‌های درخشان که برای استقرار در زمین‌هایی با ابعاد محدود و در بافت‌های متراکم شهری طراحی شده است، توانسته باشد در ایجاد فضاهای خاطره انگیز و مؤثر بر یادگیری دانش آموزان با شکل کودکانه و در قالب مدارس ابتدایی موفق بوده باشد. در این قسمت دوست دارم یکی از پروژه های دیگه خودم رو که برای مدرسه ابتدایی طراحی کردم و حدود 12 نوآوری در فضای مدرسه سازی درش لحاظ شده رو به شما معرفی بکنم. به طور کامل ویدیو اون رو براتون آماده میکنم، ولی برای اینکه در ادامه ترغیب بشید که این ویدیو رو هم نگاه بکنید بگم که نوآوری انجام شده در یک پوسته هست که ما این پوسته رو که یک طاق 5 کاسه هست در معماری سنتی ایران به عنوان طاق 5 کاسه معرفی میشه، به صورت یک فضایی تعریف کردیم و این فضا اونقدر منعطف هست که با توجه به دیوارهای جمع شوندش در آن واحد میتونه این دیوارها جمع بشه و یک فضای یک پارچه‌ای رو به ما بده و بعد هر وقت که
هر یک از اساتید کلاس مختص به خودشون رو بخوان، این فضاها میتونه دیوارها حرکت بکنه و فضاهای خصوصی کلاس‌های درس رو مجزا بکنه. و با توجه به اینکه فرم ستاره برای بچه‌ها خیلی دوست داشتنی هست، سعی کردم هم در اینر یاردهای طبقاتی هم در فرم کل این سالن اجتماعات اون فرم ستاره رو براشون لحاظ بکنم و به نظر من این یک نوع پروتوتیپ معماریه که ما بتونیم از چیزهایی که معماران سنتی ما برای ما به یادگار گذاشتن در زمان حال هم بهره بری بکنیم، ولی به شکل دیگه با فناوری‌های مدرنی که در دست داریم بتونیم از اونها به نوعی دیگه الهام بگیریم، نه اینکه فقط بیایم به صورت سقف کاذب این سقف‌ها رو اجرا بکنیم، بلکه بیایم از اونها فضا خلق بکنیم و بعد با متریال‌ها و موادی که در دست داریم مثل صفحات هوشمند، مثل دیوارهای متحرک، این فضاها رو به صورت پویا و ارگانیک طراحی بکنیم. همونطور که یادتون هست در قسمت پوشش اینر یاردهای طبقاتی در مدرسه ستاره‌های درخشان من از شکل هندسی لوز و چهارلنگه استفاده کردم و برای اینکه بتونم اون رو ارتباط بدم با معماری جنبشی یا کینتیک آرکیتکچر مجبور هستم که اول یکی از اون ستاره ها رو ترسیم بکنم به صورت هندسی. ما میبینیم که نمونه این نوع پوسته هوشمند در برج ابوظبی ساخته شده و من خیلی دوست دارم که در ستاره های مدرسه ستاره های درخشان هم این کینتیک آرکیتکچر یا معماری جنبشی رو لحاظ بکنم. پس با من همراه باشید، اول شکل هندسی رو ترسیم بکنیم، بعد برش بدیم، بسازیمش تا بتونیم ایده های بیشتری رو روی این مدرسه منظور بکنیم. When we show kindness to others, we are planting seeds of compassion in the soil of the world. These seeds may take time to sprout, but they will always return to us in unexpected and beautiful ways. Every smile, every helping hand, every loving glance becomes a bridge between the present and a brighter tomorrow for ourselves. در این بخش از ویدئو برای پیشنهاد یک تکنیک کارا
در ساخت شبکه هوشمند مبتنی بر الگوهای هندسی جهت پوشش سقف حیاط‌های طبقاتی، پشت بام‌ها و افزایش بهره‌وری این فضاها جهت ارتباط بیشتر با محیط خارج مقالات معتبر بین‌المللی رو بررسی و تحلیل می‌کنم. هدف اینه که متخصصان بتونن با راهکارهای عملی در ساخت این پوسته‌های هوشمند منو یاری کنند. در آستانه باز شدن یک گل میان هندسه دقیق شکل لوز و چهارلنگه و نغمه‌های آرام حرکت ماده ما با موادی روبرو هستیم که همچون بافت زنده نفس میکشند و شکل میگیرند. پلیمرهای هوشمند خودمنقبض شونده قادرند به نور، گرما، رطوبت یا میدان الکتریکی واکنش نشان دهند و با تغییر نظم مولکولی حرکت کنترل شده و بازگشت پذیر تولید کنند. درست مثل گلبرگی که در پاسخ به گرما باز می شود و یا تار عضلانی که منقبض می گردد. مؤسسه ویست در دانشگاه هاروارد نمونه‌های برجسته‌ای از مواد خودانگیخته و محرک پذیر را توسعه داده. از منسوجات حرارتی فعال تا سازه‌هایی که بدون موتور خارجی زاویه یا حجم خود را تغییر می‌دهند، مفاهیمی که به راحتی قابل انتقال به زبان معماری و تصویرسازی متحرک هستند. استفاده از این نمونه‌ها در پروژه‌های معماری می‌تواند پیوندی مستقیم بین تحقیق بنیادی و بیان هنری فضایی برقرار کند. در مرز تحقیق و اجرا، هیدروژل‌های فعال پذیر دو خانواده پرپتانسیل‌اند. LCE ها با تغییر ترتیب مایع کریستالی زیر تأثیر گرما یا نور تغییر شکل بزرگ و برگشت پذیر می دهند. هیدروژل ها از تغییر جذب آب استفاده می کنند تا تغییر حجم محسوس ایجاد کنند. هر کدام زبان کنترلی خود را دارند که برای شبیه سازی باز شدن گل و ارتباط آن با باز و بسته شدن اشکال هندسی در میان گره‌های هندسی بسیار مناسبند.
What kind of architecture are you interested in? I have become interested in kinetic architecture, and I would love to incorporate it into one of my designs for an elementary school. That sounds interesting. I have become interested in kinetic architecture, and I would love to incorporate it into one of my designs for an elementary school.